خیلی وقتا یکی از المان‌هایی که باعث میشه عکس شما از یک اثر معمولی به یک عکس فوق‌العاده تبدیل بشه، اگه بخوام خودمونی بهتون بگم، در واقع تار شدن بک‌گراند سوژه شما هستش. این کاری که عکاسایی که از دوربین‌های DSLR استفاده میکنن، با استفاده از ضریب F اون رو کنترل میکنن و میتونن عکس‌های برجسته رو بگیرن. حالا ما می‌خوایم با استفاده از فتوشاپ کاری که دهانه دیافراگم انجام میده رو به صورت تقریبی پیاده بکنیم. خب من عکسم رو وارد محیط فتوشاپ میکنم که در انتهای ویدیو هم توی دیسکریپشن اسم عکاس و ادرس این عکس رو ازش دانلود کردم رو براتون میذارم. ابتدا یک کپی از لایه‌ای که دارم میگیرم. در حالی که روی لایه اول هستم، وارد گزینه فیلتر، بلور گالری، از اینجا خط بلور رو میزنم. حالا یکی از سمت راست و یکی از سمت چپ سوژه هم قرار میدم. خب حالا گزینه اوکی رو میزنم، چند لحظه صبر میکنیم. حالا توی این قسمت بازم در حالی که روی لایه اول هستم، روی ماسک کلیک میکنم و با استفاده از رنگ مشکی و براش روی سوژه هم میکشم. فقط کافیه که قبل و بعد از ادیت رو بذارم تا شما هم متوجه برجسته شدن این عکس بشید. حرکت های این ویدیو طوری تر نشه، من یک عکس دیگه هم ادیت دادم و میتونید قبل و بعد این عکس رو هم ببینید. مرسی که تا انتهای قسمت 4 چالش سرویسی باز با من همراه بودید. اگه اطلاعاتی راجع به این چالش ندارید، تو ویدیویی که بالا براتون میذارم به صورت کامل راجعش توضیح دادم. تا قسمت بعدی، فعلا.